الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله رب العزة والجلال را حمد و ثنا و شکر و ستایش می نماییم که به ما بندگانش بار دیگر توفیق داد که شرط دیگری از شرطهای صحت لا اله الا الله را به شما برادران و خواهران موحدم شرح و توضیح نماییم. این حلقه ما حلقه 25 از آموزش کلمت التوحید، لا اله الا الله، نیست معبود برحق بجز الله می باشد. و در این حلقه باذن الله سبحانه و تعالی شرط دومی کلمه لا اله الا الله، الیقین، را به شما بیان خواهیم کرد. یقین دومین شرط لا اله الا الله هست که بدون این شرط، در حالت نبودن این شرط یا که در حالت به وجود نآمدن این شرط، لا اله الا الله قبول نخواهد شد و گفتن لا اله الا الله به زبان هیچ منفعت به انسان نخواهد بخشید. در حقیقت شیخ سلیمان ابن حمدان، علمای نجد و یکی از بزرگترین علمای اهل سنت و الجماعت، در بیت های به نهایت پر معنای یقین را، یعنی شرط دوم لا اله الا الله الیقین را بیان نموده اند. این بیت چنین است که میگویند و ثانیها و هو الیقین و ضده هو الشك في الدين القويم المحمدي ومن شك فليبك على رفض دينه ويعلم أن قد جاء يوما بمؤيدي ويعلم أن قد جاء يوما بموئدي ويعلم أن الشك ينفي يقينها فلا بد فيها باليقين المؤبد بها قلبه مستقينا جاء ذكره عن السيد المعصوم أكمل مرشدي عن السيد المعصوم أكمل مرشدي ولا تنفع المرء الشهادة فاعلما إذا لم يكن مستقينا ذا تجردي. بارك الله فيكم. و الله رب العزة والجلال این شیخ بزرگوار سلیمان ابن حمدان را رحمت نماید. در این 5 بیت ذکر می کنند که دومین شرط لا اله الا الله، که به این شرط لا اله الا الله صحیح و درست و از انسان قبول نمی گردد، این یقین است و ضد یقین این شک است. شک کردن در دین قویم محمدی هست صلی الله علیه و سلم. پس هر کسی که شک بر دینش می کند، هر کسی که شک در قلبش دارد، پس گریه بکند که دین از وی نابود شده است و دین از وی رفته است. پس بداند که شک یقین را نابود می کند. نابود کننده یقین این شک است و به هر یک مسلمان و به انسان که لا اله الا الله را نطق کرده است ضرور است که یقین در قلبش از اولین روز تا آخرین روز باقی باشد. پس یقین در قلب انسان باید همیشگی سخت در حالت قوی وجود داشته باشد. پس میگویند که ولا تنفع المرء الشهادة فاعلما، بدانید و حتما بدانید که شهادت
لا اله الا الله محمد رسول الله به یگان انسان منفعت نمی بخشد در حالتی که قلبش از یقین خالی باشد. بارک الله فیک. زمانی که انسان قلبش، دلش از یقین خالی است، یقین ندارد، در این حالت شهادت برای انسان هیچ منفعت بخش نخواهد شد. بارک الله فیکم. و این مختصری ابیاتی که به شما ما قرائت کردیم. و البته اولا معنای یقین را انسان باید بداند که یقین چی معنی دارد. معنی دادی هر یک کلمه اولا از نظر لغت بیان می گردد و بعدا از نظر شریعت. علما میگن که معنای یقین در لغت از فعل یقین، ایقن او ایقن، ایقانا و تیقنا و موقن و اوقن گرفته شده است. معنایش این استقرار، یعنی جابجا شدنی یا مستقر شدنی علمی جازم و نابود شدنی شک و ریب و شبهه از قلب انسان. یعنی وقتی که در قلب انسان علم جزماً جایگیر می شود، علم حقیقتاً در قلب انسان مستقر می شود، جایگزین می شود و از قلب انسان شک و شبهه و اون ریبی که بود نابود می شود و امر همین کلمه لا اله الا الله و مسائل توحید و اصول دین در قلب انسان تحقیق می یابد. این را یقین گفته می شود. و البته مجاهد، یکی از تابعین، مولای ابن عمر رضی الله عنه، مولای ابن عباس رضی الله عنه، زیرا مولای ابن عمر نافع عن ابن عمر بود، مجاهد عن ابن عباس است. مجاهد شاگرد ابن عباس رضی الله عنه میگویند که یقین این چنین ظن گفته می شود. کل ظن فی القرآن فهو یقین، یعنی تمام ظنی که در قرآن استفاده برده شده است این یقین است میگند. البته نه کلمه ظن، بلکه بر سیاق آیت، یعنی بر این به معنای کاملی جمله فهمیده می شود که کلمه ظن به معنای یقین آمده است. به مانند این که در سوره بقره الله سبحانه و تعالی در آیت 46 میگوید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. الذين آنانك یظنون در اینجا به معنای یقین آمده است. یتیقنون یعنی آنانی که یقین میپندارند که آنها ربشان را، معبودشان الله را ملاقات میکنند و آنها به سوی الله باز میگردند. پس نصیحت ما به برادران و خواهران عزیز این است که وقتی که قرآن را میخواهید که معنیش را فهمید، معنی قرآن را از تفسیرهای مختصری که نه تحت اللفظی بلکه به فهم سلف امت نوشته شده است بفهمید. زیرا اگر شما زبان عربی را کمی تعلیم بگیرید و خواهید که با همین فهمی لغتی که شما در آموزش زبان عربی تعلیم گرفته اید قرآن را ترجمه تحت لفظی بکنید، هر یک لفظ را به معنای لغت آموخته‌تون اگر معنی داد بکنید، البته غلط میشه. در اینجا کلمه یظنون فعل مضارع که اگر ظن یظن را نگاه کنید، معنایی که شما در لغت میخونید ظن یعنی گمان می آید. اگر معنای تحت لفظی این آیت را بکنید، معناش این است که آنانی که گمان میکنند که البته آنها پروردگارشان را ملاقات میکنند. گمان این یقین نیست و البته گمان این شک است. شک یعنی گمان کردن، شک. اما در اینجا کلمه به معنای یقین می آید. ببینید این دلالت میکند که در بعض حالت ها ما کلمه را نه بر ظاهرش میگیریم بلکه
به فهم شرعی، به فهم تابعین و صحابگان و رسول اکرم صلی الله علیه وسلم که به صحابگان تابعین بیان کردند. البته در این آیت معنای یظنون ای یقین، یتیقنون، یقینا میپندارند، اونها 100% با یقین میپندارند که پروردگارشان الله رب العزت و الجلال را ملاقات میکنند. و اینچنین الله سبحانه و تعالی در سوره کهف آیت 53 میگوید ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. مجرم ها، ناکامان، خسارت زدگان و کافران و منافقان، مرتدان و دشمنان اسلام و کسانی که آخر اونها نار است و دوزخ و جهنم است، وقتی که جهنم را میبینند 100% فظنوا، پس ظن و گمان میکنند، در اینجا یقین میپندارند، یقین میکنند که البته آنها به این دوزخ و به این نار جهنم واقع میشوند و هیچ راهی بازگشت از اونجا وجود ندارد. ببینید در اینجا هم کلمه فظنوا به معنای یقین آمده شده است. و اینچنین در سوره حجر آیت 99 الله سبحانه و تعالی وعبد ربك حتى يأتيك اليقين. الله رب العزة والجلال ذکر میکند که ای بندگان من، اللهتون ربتون را عبادت بکنید، بپرستید تا زمانی که یقین به شما آید. اما در اینجا ما مسئله یظنون به پایان رسید. به اگر بگویم معنی داد کلمه یقین بپرسیم، در اینجا کلمه یقین به معنای مرگ آمده شده است. یأتی کل یقین، تا آن زمانی که به شما یقین آید. یقین یعنی به معنای مرگ آمده شده است. یعنی ای مردم، ای بندگان، ربتون را پرستش نمایید، عبادت نمایید تا زمانی که به شما مرگ می آید. تا زمان مرگ باید الله رب العزت و الجلال را پرستید. و این آیت البته دلالت می کند که هیچ انسان در طول عمر خود بعد از این که به بلاغت می رسد تا وقت مرگش یگان راه خلاصی از عبادت ندارد و حتما باید عبادت الله رب العزت و الجلال را بجا بیارد. و البته این آیت رد به صوفی ها است و این چنین رد به بهائیه ها، رد به رافضه ها هست که اونها یک عقیده باطل دارند. میگویند که بعضی از مشایخ های ما، یعنی بعضی از انسان های در بین ما که اونها اولیاء هستند یا که به مرتبه اولیاگی وقتی میرسند، به اونها عبادت کردن لازم نیست و از عبادت کردن اونها ساقط می شوند. از گردن اونها فرضیتی که الله رب العزت و الجلال به تمام بندگان فرض کرده است گرفته می شود. گویا در دین رافضه و در مذهب صوفی و غلات و بعضی از بهائیه ها این چنین هست که وقتی که انسان به یک مرتبه می رسد که گویا مرتبه اولیاگی است یا که مرتبه به حق رسیدن است، گویا در این مرتبه بعد از رسیدن به این مرتبه عبادت کردن برای این انسان شرط و ضرور نیست و از سر این انسان عبادت ساقط می شود. و ببینید این عقیده غلط بودنش به این آیت اثبات می شود. الله در این آیت گفته است ای بندگان، همه شما فرق ندارد که اولیاء هستید، غیر اولیاء هستید و حتی رسول الله صلی الله علیه و سلم وظیفه دار بودند که تا وقت مرگشون باید عبادت الله رب العزت و الجلال را از همه جانب به انجام بیاورند. بارک الله فیکم. پس این بود معنای لا اله الا الله. بعضی از علما میگن و رجل یقین، یا که یقن به فتح یا که به کسره هرچند جایز است. معناش این است که میگن هو الذي لا يسمع شيئا الا ایقن به ولم يكذبه، یعنی یگان چیزی را نمیشنود مگر اینکه این را یقینا باور میکند و
دروغ نمی شمارد. اما همه این گفته های ما معنای لغوی یقین بود. معنای اصطلاحی یقین چیست؟ یقین در اصطلاح چی معنی دارد؟ علما میگن الاعتقاد الحق الجازم الذي لا شك فيه والمطابق للواقع والمصدق بالعمل. یقین یعنی اعتقاد حق جازمی که شک با خود نداشته باشد و مطابق بر واقعیت باشد و تصدیق کننده با عمل باشد. سبحان الله. یقین این اعتقادی حق و جازم است. جازم یعنی 100% اعتقادی که هیچ شک شبهه در وی وجود نداشته باشد، که مطابق واقع باشد، با واقعیت مطابق باشد و این چنین با عمل انسان باید این یقینش را تصدیق بکند. این قاعده که اصطلاحاً معنای یقین را بیان میکند به ما میفهماند که انسانی که یقین دارد عملش هم وجود دارد و عملش تصدیق کننده یقینش هست. و اما انسانی که ادعا میکند، دعوا میکند که من یقین دارم اما عمل ندارد، تماما عمل را انجام نمیدهد، این دلالت میکند که یقینش وجود ندارد. زیرا یقینش را یگانه چیزی که یقین را تصدیق میکند، مصدق یقین است، تصدیق کننده یقین است، این عمل است. برای همین است که ما میبینیم برادران و خواهران موحد را که عملی خوب را انجام میدهند، موافق قرآن و سنت عمل میکنند، حرکت و کوشش مینمایند که قرآن و سنت را در عمل زنده نمایند و موافق سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم همه عمل را انجام میدهند، میگیم که اینها در حقیقت یقین قوی دارند. و اما کسانی را میبینید که زباناً میگویند که ما مسلمانیم، لا اله الا الله میگن، اما عملا هیچ عملی ندارند، یگان عملی خیری انجام نمیدهند، نه نماز، نه روزه، نه حج، نه زکات، نه دیگر سنت ها و مستحبات. ما میگیم که این یقین ندارد و این انسان چی است؟ اصلا از کلمه ایمان دور است، گرچند که لا اله الا الله میگد کافر است. زیرا ما در حلقه های گذشته به شما بیان کردیم و در حلقه های گوناگون ذکر نمودیم که کسی که لا اله الا الله بگوید و هیچ عملی را انجام ندهد، این کافر شده است و ترک العمل کاملا این کفر است و از سبب نابود شدن یقین است یا که نبودن یقین است. بارک الله فیکم. پس مراد از اشتراط کردنی یا که مراد از این که یقین را شرط لا اله الا الله یا که بلا اله الا الله شرط گذاشته اند، این است که هر یک گوینده لا اله الا الله به این گفته اش باید اعتقادی حقیقی جازم داشته باشد که معنای لا اله الا الله صحیح است. یعنی هر کسی که لا اله الا الله میگوید، بعد از اینکه معنایش را میفهمد باید اعتقاد بکند که این معنای فهمیده اش حتما صحیح است و این سخنی که گفت و معنایش را که فهمید، بعد از این باید اعتقاد بکند که این سخنش و این معنا حتما صحیح است و به همین اعتقاد را چی کند؟ اعتقاد جازمی 100% بکند که شک و شبهه در این وجود نداشته باشد و این چنین قلبش به همین اعتقادش مطمئن باشد، آرام باشد. یعنی قلب در حالت اضطراب، در حالت شک و شبهه این چنین در حالت نباشد و از قلبش شک و شبهه و چیزهایی که ضد یقین است اینها را نابود بکند. بارک الله فیکم. و انمین مقصد و مراد شریعت از گذاشتن یقین شرط لا اله الا الله همین است. اگر شما سوال بکنید که چرا شریعت لا اله الا الله را که اصل دین است شرطش را یقین گذاشت، یا که اگر به عباره دیگر ذکر نماید، چرا شرط دومی کلمت التوحید لا اله الا الله یقین است؟ ما میگیم زیرا
که یقین این اعتقاد کردن اعتقادی 100% جازم به معنای صحیح لا اله الا الله است که از قلب انسان شک و شبهه را دور میکند. اما وقتی که یقین را از شرط لا اله الا الله بگیریم، این چنین می شود که یک انسان لا اله الا الله را بگوید، نطق بکند، معناش را فهمد، اما به صحیح بودنش اعتقاد نکند هم، گویا که کمی شک و شبهه داشته باشد هم درست می شود. اما وقتی که یقین شرط لا اله الا الله است، پس شک و شبهه کردن به معنای لا اله الا الله، شک و شبهه کردن به طلبات لا اله الا الله، به مقتضای لا اله الا الله، این همش کفر است. و این چنین شک و شبهه نکردن به رسالت محمد صلی الله علیه و سلم و شک و شبهه نکردن به تمام چیزهایی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به ما از جانب الله رب العزت و جلال رسانیده اند. یعنی این 7 شرط لا اله الا الله تنها به لا اله الا الله نیست، البته ما در حلقه گذشته بیان کردیم به محمد رسول الله هم تعلق دارد. لا اله الا الله محمد رسول الله. و این چنین مقصد از گذاشتن یقین از دومین شرط لا اله الا الله این است که انسان باید یقین بکند و یقینش یقین جازم باشد که تمام دین‌هایی که غیر از دین اسلام است باطل است. کسی که به همین عقیده یقین نداشته باشد، این چنین عقیده نداشته باشد، داند که اسلامش شکست و نابود شد و به نواقض الاسلام گرفتار شد. یعنی به هر یک مسلمان ضرور است، فرض است، واجب است که یقین جازم بکند که تمام دین‌های که غیر از دین اسلام وجود دارد، این دین‌ها باطل است و پیروان این دین‌ها همه اش کافر است. و این چنین در کفر مشرکین و باطل بودن مذهب مشرکان توقف نکند. مشرکان را باید کافر پندارد و این چنین بداند و یقین جازم بکند که تمام مشرکان کافرند و بعد از این دین اونها، مذهب اونها باطل است. فرقی ندارد که اونها نصارا، یهود، کنفویست، بودیست، هندیست، هندوس یا که رافضه و صوفی غلات. و این چنین باید بداند که این دین اسلام دین مبین و دین قیم هیچگاه به دیگر دینهای باطلی که غیر از این دین است تقارب و اجتماع و در یک جا جمع نمی شود. یعنی مقصد از این سخن ما این است که بعضی از عقیده ها است که تقارب بین الادیان، نزدیکی بین دین ها میگویند و میگویند که همه دین ها هم از جانب الله هست. یهودی به راه خودش، نصارا به راه خودش، هندوس به راه خودش، اسلام هم به راه خودش، اینها هم راه مختلف و در آخر همه به یک مقصد میرسند. اینها برادرانند. این چنین چیزها، این عقیده باطل است و این عقیده کفری است و هر کسی که این چنین عقیده دارد کافر است. و اهل سنت و الجماعت این عقیده را رد می کند و می گوید که انسان باید یقین داشته باشد، یقین جازمی 100% که هیچ تقارب و اجتماع بین اسلام و بین ملت های کفر از یهودی و نصرانی و غیر اینها وجود ندارد. و این همه گفته هایی که گفتیم از شرط یقین است. یعنی یقین فقط یک کلمه خالی نیست. مراد و مقصد، مراد از گذاشتن یقین شرط لا اله الا الله و مقصد یقین در شرط بودنش در لا اله الا الله همین است که انسانی که لا اله الا الله میگوید معنیش را بداند و به صحیح بودن این معنی اعتقاد جازمی 100% بکند
و با قلبش مطمئن و آرام و به این اعتقادش راضی باشد و تمام شک و شبهه را از قلبش نابود بکند و این چنین به رسالت محمد صلی الله علیه و سلم و به آن چیزی که از جانب رسول الله محمد صلی الله علیه و سلم صلوات ربی و سلام علیه آمده است شک و شبهه نکند و این چنین حتما باید یقین جازم داشته باشد که غیر از دین اسلام دیگر تمام دین ها باطل است و تمام مشرکین کافر است و مذهب اونها باطل است و از اونها بیزاری بجوید و هیچ زمان و هیچ وقت بین دین اسلام و بین دیگر ملت های کفر و دین های کفری یهودی، نصرانی و دیگر نمود اونها تقارب شدن و نزدیک شدنش و اجتماع شدنش جایز است و ناممکن است و همین گفته این شرط لا اله الا الله، شرط یقین است و یقین شرط لا اله الا الله است. یعنی یقین گفتن سخن انمین چیزهایی که ما به شما ذکر کردیم همین چیز یقین است. اما یک انسان بگوید که من یقین دارم، یقینی من قوی است، من یقین دارم، اما بگوید که من معنای لا اله الا الله را صحیح میدانم، شک شبهه ندارم، اما در وقتی باطل گفتنی دینهای غیر اسلام می آید به مانند کافر بودن یهود و نصارا، در اونجا توقف می کند، کافران را کافر نمی شمارد، مشرکان را مشرک و مذهب اونها را باطل نمی شمارد، یا که می گوید که بین دین اسلام و دیگر دین ها اجتماع و تقارب شدن، نزدیک شدن ممکن است و اینها برادر هستند و این چنین سخنها میگوید، داند که یقینی که میگوید که دارم ندارد و این همش ادعای دروغی باطل است و این عقیدهش کرنده اسلام دارد و به کفر واقع شده است و کافر است. بارک الله فیکم. علما میگن و من زعم غیر ذلك او اراده فقد نقض شرط اليقين وارتد بذلك الوصف عن اسلامه. هر انسانی که اعتقاد بکند، ادعا بکند غیر از این گفته های ما را، یعنی مقصد از یقین را ما به شما ذکر کردیم، علما میگن هر انسانی که غیر از این گفته ها را اعتقاد بکند و غیر از این گفته ها را قصد و اراده نماید، بداند که به همین اراده باطلش شرط یقین را نابود کرده است و نقض کرده است و به نابود شدن و نقض کردن شرط یقین مرتد شده است و از اسلامش بیرون شده است. سبحان الله. یعنی یقین چیست؟ وقتی که به شما سوال میاد باید جواب بدید که یقین به معنای لا اله الا الله صحیح بودنش باور کردن، شک شبهه را دور کردن، آرام شدن قلب، کافر و مشرکون یعنی تمام دینی که غیر از دین اسلام است اینها را باطل نامیدن و تقارب بغیر از این بین اونها وجود نداشتن و مشرکان را مشرک نامیدن و مذهب اونها را باطل دانستن و بر همین یقین و جازمی 100% کردن را یقین می‌نامند و کسی که غیر از همین اعتقاد دیگری دارد کافر شده است. پس هر کسی که یقین را تحقیق نکرد، هر کسی که یقین را پیدا نکرد و ایجاد نکرد و حاصل نکرد و در دل شک و ریب و تردد و تذبذب دودلگی باقی ماند در ایمانش، در اصول دین، در لا اله الا الله، داند که اصلا ایمان ندارد و توحیدش صحیح نیست و لا اله الا الله از گوینده اش قبول نخواهد شد. بارک الله فیکم. پس با همین این حلقه را به پایان می رسانیم و در حلقه های آینده باذن الله سبحانه و تعالی دلیل یقین را، دلیل هایی که در قرآن نسبت به شرط دوم لا اله الا الله یقین ذکر شده است و دلیل های از سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و اینچنین دلیل از صحابگان و علمای اهل سنت و الجماعت به شما ذکر کرده می شود. بارک الله فیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و از الله سبحانه و تعالی می طلبیم که به همه ما علم و یقین و تمام شرط لا اله الا الله را بجا آوردن را نصیب و روزی بگرداند. بارک الله فیکم.